تا جایی که صفحه است، متن میمونیم. خب به خاطر که متن یک دم ظاهر نشه، ما برای یک افکت میتیم. خب برای افکت داریم، مثلا اگر در افکت ها نوشته کنیم دیزالو، فکر کنم همی از فولدر. خب در ترانزیشن ها در فولدر دیزالو، کراس دیزالو یا یک از این افکت ها رو میتونیم استفاده بکنیم. این ترانزیشن هم میارم در آغاز از این متن قرار میتم و همچنان در ختم از این متن قرار میتم. حالا اگر بیایم کم زوم بکنم، متن وقتی که پیدا میشه اول محو می باشه، کم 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 رنگ پیدا میکنه و در صفحه پیدا میشه. اگر بخوایم که امی محو شدگیش کم شوه، ایره افکت یک ذره کوتاه میسازیم به این شکل. خب در آخر هم مثلا امی افکت است. دوستو در هر افکت را که در اول یا آخر یک ویدیو یا یک لایر استفاده میکنین، در این قسمت میتونین درش تغییرات بیارین. خب ما او تغییرات باز بعدا خود گفتم. حالا فعلا میتونیم که ایرام یکم نزدیک بسازیم که رقم اول متن گم شوه، متن فارسیش، و بعدا صفحه تغییر میکنه. دوستو فکر میکنم که در این قسمت یک مقدار ویدیو طولانی هست. ما این قسمت زوم میکنم. اولا همین قسمت که ویدیو مشکل داره، اولا همین مشکل حل میکنیم. دوستا یک طریقه قطع کردن براتون گفتم که از طریق ریزر تول است. یک شورتکت دیگه هم داره به نام کنترل که. وقتی کنترل که رو میزنین در اینجا کت به وجود میاد. ما این شورتکت تغییر دادیم. وقتی شما نو پریمیر اینستال میکنین، همین شورتکت می داشته باشه پریمیرتان. ما این شورتکت بر خود تغییر دادیم، کوتاه برنامه دی. وقتی دی رو میزنم این ویدیو بر ما قطع میشه. همین قسمت که ویدیو پریدگی داره، این قسمت و این قسمت اضافی را ما کم میکنم. بازم دی را میزنم، شما کنترل که را میزنین یا با ریزر تول قطع میکنین. این ویدیو رو من انتخاب میکنم، شیفت دلیت. با وجود که مو ویدیو اضافی حذف شد، فاصله هم نمونده بینشان. حالا باز هم فکر میکنم که تا این قسمت ویدیو اضافه است. یک شورتکت دیگر هم براتون بگیم دوستا. اگر کات بکنیم درست است. اگر من کات بکنم شیفت دلیت بزنم خب حذف میشه. اما یک شورتکت دیگه هم هست. تا جایی که کرسر است، اگر ما دکمه کیو را بزنم، ویدیو ما قبل خود پاک میکنه. همونطور که میبینید در اینجا کرسر بود، کرسر در اینجا اومد، یعنی ویدیو قبلی رو پاک کرد. ما کنترل زد میزنم. اگر در اینجا کرسر باشه، دکمه دبلیو رو بزنم، ویدیوی ما بعد خود پاک میکنه. یعنی از این کرسر به بعد هر چی باشه تا جایی که ویدیو قطع نشده باشه پاکش میکنه و ویدیوی قبلی رو میمونه. مثلا من اینجا دبلیو رو میزنم، شما ببینید بعد از هر چی ویدیو بود کلش حذف شد و فقط میمونه. بازم کنترل زد میشه که من کیو رو بزنم در این قسمت. حالا دوباره پلی میکنم، میبینم از این قسمت ویدیوی مشروع میشه. زوم اوت میکنم. در اینجا دوستا میبینین که تیلر صراف و به زبان روسی یا چینویی یا به یک زبان دیگه اینجا نوشته شده. ما میخوایم که امی متن حذف بکنیم و به جایش متن پشتو و دری خود اضافه بکنیم. چیکار میکنیم؟ باز هم دمی قسمت که تصویر و ترجمهش ظاهر میشه، دمی قسمت کرسر خود قرار میتیم. با دکمه های ارو، یعنی دکمه هایی که به طرف راست و چپ، بالا و پایین در کیبوردتان موجود است، میشه که یک فریم پس و پیش برین دوستا. یک فریم ما پس میرم در این قسمت یکم زوم میکنم، یک فریم دیگه ما پیش میرم. در این قسمت میایم در گزینه رکتانگل تول از ابزارش انتخاب میکنم. در این قسمت ما یک شکل ایجاد میکنم. با سلکشن تول میایم این شکل کم پایین میارم. اگر ضرورت بود کم خردش میکنم. از بر از درازی در اینجا ایره قرار میتم. میایم در اسنشیال گرافیک. اینجا شیپ ما به نام شیپ 01 ثبت شده و در اینجا لایرش تشکیل شده. از اینجا رنگ شکل خودم میتونیم، رنگ شیپ خودم میتونیم تغییر بدیم.
یا به صورت دلخواه از این گزینه ها میشه استفاده بکنین، یا اگر میخواین هم رنگ بک‌گراند باشه آی دراپر تول از اینجا انتخاب میکنین، میایین سر هر قسمت صفحه که ببرین امو رنگ بر شما کپی میگیره. من میخوام بک‌گراند هم رنگ بک‌گراند ازی باشه، بنابراین اینجا سلکت میکنم، اوکی میکنم، رنگ از شیپ هم رنگ بک‌گراند شد. حالا وقتی من در اطراف سلکت بکنم هیچ احساس نمیشه اینجا کدام متن باشه. خب دوستو اگر من بخوایم در اینجا متنم ایجاد بکنم، خب میرم تایپ تول میزنم، در اینجا متن یک چوکات ایجاد میکنم، اما در می لایر تشکیل میشه که در گرافیک، در اسنشل گرافیک داخل یک لایر دو کرکتر ما می داشته باشیم که یک شیپ می باشه، یکیشم متن. حالا من اگر مثلا متن ایجاد بکنم، متوجه هستین که اینجا متن ایجاد شد، ما تا حال چیز نوشته نکردیم اما لایر بر ما ایجاد نشد. ممکن است بعض وقتا ضرورت شود که لایر متن و لایر بک‌گراندش از هم جدا باشه، باز شما این کار را نکنین. من کنترل زد میکنم، دوباره ای از اینجا حذف میشه، میایم اینی را سلکت میکشم، این لایر را سلکت میکشم، در اینجا یک سلکت میکنم، دوباره میایم حال یک چوکات متن ایجاد میکنیم. ببینین یک لایر دیگه بر متن ایجاد شد که حالا ما میتونم متن خود اضافه بکنم. باز وقت متن نوشته کردین میتونین این لایر جدا استفاده بکنین، این لایر جدا استفاده بکنین، به صورت جداگانه از هر کدامش میتونین استفاده بکنین. ولی من فکر میکنم در اینجا با دو لایر ما ضرورت نداریم، در یک لایر من میتونم هر دو کار خود بکنم. این حال اگر اینجا چوکات متن ایجاد بکنم، خب ما در روی دسکتاپ خود یک فولدر دارم، متن را نوشته کردیم، مثلا صراف است با زبان پشتو و در اینجا نوشته شده. میایم اینجا کنترل وی پیستش میکنم، کنترل ای کلش سلکت میکنم، از این قسمت وسط چینش میکنم. خب دیگه تغییرات فکر نکنم لازم باشه، اینی سایدش بر ما تغییر میده دوستا. میتونم امی عددش انتخاب کنم و طرف چپ یا راست سلکت بکنم، خودش خورده بزرگ میشه، یا از این قسمت هم میشه تغییرات بیارین که خیلی بزرگ میشه، یا میشه که روی خود عدد سلکت بکنیم و یک عدد دلخواه مثلا 20 من نوشته میکنم، سلکت میکنم که خیلی خرد میشه. من دوباره ایره درگ میکنم طرف راست، بینی اندازه ایره بزرگ میکنم، میایم با سلکشن تول ایره کم پایین میارم و کمی هم طرف چپ. فکر میکنم حالا در جای مناسب قرار گرفته. خب ایره من پلی میکنم دوستا، ما از اینجا افکت درگ میکنم، میارم در قسمت ابتدایی متن قرار میدم، زوم میکنم، یک کم ایره خرد میسازم، کم زوم اوت میکنم، دوباره امی افکت یا افکت بالاییشه که یا تقریبا شبیه امی افکت است، ایره سلکت میکنم، میارم، وقت پلی میکنم. ببینید دوستان، خب متنی که در زیر وجود داشت او رو بر ما نشان میده. چیکار بکنیم که او رو نشان نده؟ این میشه کمی کلانتر بکنیم. حالا او رو نشان نمیده بر ما، اما متن دری و پشتوی ما یک کمی زودتر ظاهر میشه. بنابراین من این کنترل زد میکنم، باز کنترل زد که این افکت ها از بین بره. حالا پلی میکنم، به صورت بسیار عادی خودش نمایش داده میشه. Teller. خب در اینجا چون امو لایر ما تمام شده، بناهن امو بک‌گراند و متن دری پشتو که ایجاد کرده بودیم خلاص شد. ما این لایر را دوباره کش میکنیم تا اندازه که ضرورت داریم. Teller. تا پیش از این که متن دوم ظاهر میشه دوستا، با ارو کی میتونیم فریم به فریم پیش برین، یا مثلا با این دکمه میتونین یک فریم پیش برین که هیچ از پیشتون اشتباه نشه. میشه که تا این قسمت مثلا ایره بیارین و دی قسمت وقتی که تمام میشه شما میتونید که دوباره این مراحل طی نکنین، فقط امی لایر را که ایجاد کردین کپی پیست بکنین. چه رقم؟ خب به خاطر کپی پیست کردن ما این لایر را انتخاب میکنم، با سلکشن تول رایت کلیک میکنم، کپی میکنم یا کنترل سی میگم در این قسمت. خب من کرسر وقتی که انتقال میدم در جای در آخر یا اول یک لایر بر ما دقیق نشان نمیده که قرار داره. بنان ما به خاطر که دقیق می کار بکنم شفت میگیرم. ببینید وقتی که
در آخر لایر میرسه همینجا میچسبه، مثل آهنربا در آخر لایر میچسبه و تا که یکم دور نشی خطا نمیخوره از اونجا. به خاطر ای به ما کمک میکنه که ما رو بفهمانه در آخر یا اول یک لایر ما قرار گرفتیم. شیفت وقت محکم بگیریم و با کرسر انتقال بدیم. حالا من در آخر از این قرار گرفتم، لایر خودم کپی گرفتم. اگر پیست کنم دوستا ببینید چه اتفاق میفته. در بالای می ویدیوی ما این متن پیست شد، یعنی در این قسمت دیگه ویدیوی ما وجود نداره، چون در همین ترک که ویدیو وجود داشت به جایش متن آمده. من این کنترل زد میکنم، به خاطر جلوگیری از این کار چیکار میکنیم؟ اینی وی یک غیر فعال میکنیم، وی دو را فعال میکنیم. یعنی در ترک اولی که ویدیو از پیست نشد، در ترک دومی یا ویدیو پیست شود. این رقم دوستا. حالا تصویر چنج شد اما متن تغییر نکرد. چرا؟ به خاطر که در این لایر ما متن تغییر ندادیم. حالا این لایر را انتخاب میکنیم، میریم در صفحه ورد، متن دوم خدا ما کپی میکنم، میارم در اینجا. وقت بالای متن دبل کلیک بکنم متن سلکت میشه، کنترل وی پیستش میکنم، مشتری به زبان پشتو و دری کاستومر مشتری رو میگه. حالا بازم پلی میکنم،